بدون فر و روی اجاق 6 مدل شیرینی رو فقط با یه خمیر جادویی فوری درست کن. با اکوکوک همراه باشید. 150 گرم کره همدمای محیط رو با همزن برقی خوب بزنید تا سبک شه. همه مواد اولیه باید به دمای محیط رسیده باشن. نصف پیمانه پودر قند اضافه و مخلوط کنید. با همزن خوب یک دست کنید. حین کار ظرف رو دورگیری کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. وقتی کرمی شد، نصف قاشق چایخوری وانیل، 1 عدد تخم مرغ همدمای محیط بریزید و هم بزنید. حین کار دورگیری کنید تا خمیرتون بوی تخم مرغ نگیره. دو و نیم قاشق غذاخوری نشاسته ذرت علک کنید. دو پیمان آرد رو توی 2 مرحله با علک اضافه و توی هر مرحله مخلوط کنید. بسته به نوع آردتون به اندازه اضافه کنید تا خمیر نرم و منسجمی به دست بیاد. خمیر رو جمع کنید و داخل نایلون بذارید. پخشش کنید. دو ساعت داخل یخچال استراحت بدید. بعد از استراحت اگه منسجم نبود و ترکدار شد، کمی که ورز بدید یک دست میشه. خمیر رو با وردنه به ضخامت 2 الی 3 میلیمتر باز کنید. کاتر بزنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. میتونید نعل اسبی درست کنید. یا گلوله کنید و وسطش رو با ته مداد یا خودکار گود کنید. داخل تابه‌ای که کاغذ روغنی گذاشتید بچینید و روی شعله پخش کنید که از یه رو به قبل گرم کردید بذارید. اگه از تابه 2 طرفه استفاده می‌کنید واشه رو جدا کنید. 25 دقیقه با حرارت کم اجازه بدید تا بپزه. اگه تابه معمولی بود دم کنی بذارید.
برای فر 30 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 170 درجه بذارید. بعد از اینکه سرد شد با شکلات سفید، شکلات کاکائویی، خلال پسته، کنجد، پودر نارگیل تزیین کنید. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه به همون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید. میتونید از مارمالاد و ژله بریلو هم برای وسط شیرینی‌ها استفاده کنید. این شیرینی رو تا 4 ماه داخل یخچال و بیشتر از 6 ماه داخل فریزر میتونید نگهداری کنید. درست کردنش آسان‌تر و راحت‌تر از چیزیه که فکرشو کنی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.